درود به همراهان پیج یادکرافت، در خدمت شما هستیم با آموزش یه دستبند دیگه و خیلی سریع بریم که داشته باشیم. تمام وسایل لازم رو برمی‌داریم و سیمامون رو به اندازه 30 سانت برش میزنیم. و یه نکته اینجا بگم در جواب یکی از دوستان که گفته بود سیما رو از کجا تهیه میکنیم. سیما رو اگر اصفهان هستین من از بازار قیصریه میگم تهیه کنین. اگر که تهران هستین از خیابون پامنار. تو شهرهای دیگر رو نمیدونم از کجا داره، ولی خیلی راحت میتونین از اونجا سیماتون رو تهیه کنین. خب بریم سراغ آموزش. 3 شاخه سیم کلن ما برای این دستبند لازم داریم. وقتی که شاخه ها رو چیدیم شروع میکنیم به فرم دادن اونا که همونجور که در تصویر میبینین طبق این کاری که دارم انجام میدم شما هم انجام بدین. البته این سلیقه‌ایه، میتونین شما کارهای دیگه‌ای هم بهش، فرمای دیگه‌ای هم بهش بدین. من برای ساختن این دستبند از سایز 8 سیم استایل استفاده دارم میکنم و برای اتصالات هم از سایز 3 استفاده میکنم. همونجور که میبینین دونه دونه باید سیمامون رو فرم بدیم، میذاریم کنار هم که قشنگتر راحتتر بتونیم بفهمیم که فرم کلی کار چطوری قراره بشه. اگه تا الان ویدیو رو لایک نکردی هم الان دکمه لایک رو بزن که منم انرژی بگیرم بیشتر براتون ویدیو درست کنم. خب وقتی که فرم یه طرفش رو کامل کردیم از یه جسم گرد مثلا مثل من تو این ویدیو از این قوطی مهره هم استفاده کردم. شما میتونین از بطری استفاده کنین یا حتی از دور مچتون استفاده کنین برای ساختن این کار و حالت گردی دور دست رو در بیارین و شروع کنین به فرم دادن اون طرف کار. حواستون باشه وقتی دارین با سیمای استیل کار میکنین
دستتون رو خیلی مواظب باشین که نبره و خراش نده، چون که سیمای استیل خیلی زخماشون عجیب درد میگیره. فرم کلی دستبندمون که در اومد، با استفاده از تقریبا 1 متر سیم 3/10 و مهره هایی که داریم اون رو هم تزیین میکنیم، همین سیما رو به هم متصل میکنیم. در ادامه میبینیم که من چجوری اینا رو تزیین کردم.
راستی اگه پیج ما رو سابسکرایب ندارین حتما سابسکرایب کنین، چون قراره تو آموزش بعدی این تاجای الفی رو با هم درست کنیم.
خب باقی مراحل کار دیگه توضیح خاصی نداره، فقط همین مهره ها رو که کنار هم میذاریم و با سلیقه خودتون میچینینش و من اینا رو دیگه اسکیپ میکنم و میریم تا نتیجه کار رو ببینیم. اینم از نتیجه کار. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. آموزش های بعدیمون رو از دست ندین. حتما پیج سابسکرایب داشته باشین تا آموزش های بعدی. خدا نگهدار.